در این ویدیو میخوایم راجع به تخم مرغ صحبت کنیم، ببینیم چه تأثیراتی روی بدنمون میذاره و من به عنوان پزشک به افراد مختلف مثل افرادی که بیماری دارن، افرادی که سالم هستن و افرادی که ورزشکار هستن چه تعداد تخم مرغ در روز رو توصیه میکنم، تخم مرغ برای چه افرادی ممنوعه و بهترین نحوه سرو و مصرف کردن تخم مرغ چیه. سلام میکنم بهتون، خیلی به کانال خودتون مجله سلامتی دکتر نیما خوش اومدید. من دکتر نیما هستم، پزشک عمومی و سعی میکنم تجربه های کاریم و مطالعاتی که در رابطه با رشتم و حرفم انجام میدم رو به صورت ویدیوهای آموزشی با شما به اشتراک بذارم. اول ببینیم تخم مرغ چه تأثیراتی روی بدنمون داره تا بعد من بگم با توجه به وضعیت سلامتی و جسمانی مراجعه کنندگانم چند تخم مرغ در روز بهشون پیشنهاد میکنم. وقتی صحبت از مصرف روزانه تخم مرغ میشه، اولین نگرانی که به ذهن میاد وجود مقادیر بالای کلسترول در تخم مرغه و خیلی از افراد فکر میکنن که با وارد شدن کلسترول از طریق غذا کلسترول خون هم بالا میره. اما دوستان، حقیقت اینه که سکان هدایت کلسترول بدن ما کاملا دست کبده و کبد عضویه که مقدار کلسترول رو تحت کنترل داره و تنظیمش میکنه. یعنی اگر شما از طریق غذا هیچ کلسترولی وارد بدنتون نکنید، باز هم کبد کلسترول مورد نیاز بدن رو تولید میکنه، به خاطر اینکه این ماده برای فعالیت و زنده بودن تک تک سلول های بدن ما بسیار ضروریه و به همین خاطر بدن ما یک کارخانه تولید کلسترول داره. اگر انسان کبد مریضی داشته باشه که بیش از حد کلسترول تولید میکنه، حتی بدون خوردن هیچ کلسترولی هم کلسترول فرد بالا خواهد بود. اما وقتی ما از طریق غذا کلسترول وارد بدنمون میکنیم، اتفاقی که میفته اینه که کبد میتونه کلسترول کمتری تولید کنه و استراحت بیشتری داشته باشه، مخصوصا اگر این کلسترول از منابع چربی‌های مفید باشه. اکثر چربی‌هایی که در تخم مرغ وجود داره از نوع چربی‌های غیر اشباعه که چربی‌های غیر اشباع توی ایجاد عوارض قلبی و عروقی نه تنها تأثیر بدی ندارن، بلکه تأثیر مثبتی هم دارن. تخم مرغ HDL که به کلسترول خوب معروفه رو زیاد میکنه و کار HDL اینه که چربی ها رو از روی دیواره عروق بر میداره. از طرفی شرایط LDL رو هم بهبود میبخشه. LDL به کلسترول بد معروفه و کارش اینه که چربی ها رو از توی خون میبره و در دیواره عروق مینشونه. اما متاسفانه همیشه یک امای بزرگ وجود داره. 70% انسان ها متابولیسمشون به این شکل که گفتم کار میکنه و کلسترول و چربی خونشون ارتباطی به کلسترول غذا نداره. اما 30% دیگه آدم ها اینطوری نیستن و بدنشون به کلسترولی که از غذا دریافت میکنن پاسخ مناسب نمیده و باعث افزایش کلسترولشون میشه و این یک ویژگی مهمیه که در تعداد تخم مرغی که من به مراجعه کنندگانم توصیه میکنم حتما در نظر میگیرم. اما تأثیرات دیگه تخم مرغ آنتی اکسیدان های بسیار زیادی داره. یک نمونه از این آنتی اکسیدان ها لوتئین، زاگزانتین و ویتامین A هست که بسیار فراوان توی تخم مرغ هستن و در سلامت چشم نقش بسیار مفیدی بازی میکنن. برای کسانی که دچار آب مروارید هستن یا دچار پیرچشمی هستن،
یا کسانی که نگرانی از مبتلا شدن به این مشکلات در آینده دارن، خیلی میتونه بهشون کمک کنه و سلامت چشم رو افزایش میده و سرعت پیر شدن چشم رو کم میکنه. یکی دیگه از نگرانی ها درباره تخم مرغ برای افرادیه که اضافه وزن دارن. معمولا افرادی که اضافه وزن دارن فکر میکنن محتوای بالای چربی موجود در تخم مرغ باعث بیشتر شدن وزنشون میشه و از لاغر بودن دورشون میکنه. اما عزیزان کاملا برعکسه، به چند دلیل. دلیل اول اینکه به خاطر اینکه محتوای پروتئین تخم مرغ بسیار بالاست، هضم کردن و جذب کردن تخم مرغ انرژی زیادی از بدن میگیره و انرژی که وارد بدن میشه با انرژی که صرف میکنه برای سوزاندن تخم مرغ تقریبا مساویه. میشه گفت جزء غذاهای صفر کالری محسوب میشه. اگر دوست دارید بدونید چه غذاهای دیگه‌ای جزء غذاهای صفر کالری هستن، یک ویدیوی جالب قبلا ساختم که میتونید نگاهش کنید. اما این غذای صفر کالری خوبیش اینه که باعث احساس سیری میشه. در واقع تخم مرغ یکی از برترین غذاها در ایجاد حس سیریه و در کسانی که اضافه وزن دارن و میخوان وزنشون رو کم کنن خیلی توصیه میشه که روزانه مخصوصا به عنوان صبحانه تخم مرغ مصرف بکنن، چون این تخم مرغ باعث میشه که مدت زمان طولانی حدود 4 تا 6 ساعت دیگه احساس گرسنگی نداشته باشن و سراغ مصرف غذاهای دیگه نرن. به علاوه به خاطر همون پروتئین زیادی که وجود داره، متابولیسم یا همون سوخت و ساز بدن رو هم بالا میبره و این باعث میشه در طول روز مقدار بیشتری کالری سوزی انجام بشه. به خاطر همین به کسانی که هدف کاهش وزن دارن من حتما توصیه میکنم که در رژیم روزانه‌شون استفاده از تخم مرغ رو لحاظ بکنن. گفتم که تخم مرغ محتوای پروتئین بالایی داره. در واقع تخم مرغ 1000 نوع پروتئین در خودش داره که عدد اعجاب انگیزیه و واقعاً برای کسایی که در معرض از دست دادن بافت عضلات و چربی هاشون هستن بسیار توصیه میکنم که مصرف کنن. مثل چه کسایی؟ مثل کسایی که دچار یک شکستگی هستن، یک زخم بزرگی در بدنشون دارن که باید ترمیم بشه، کسانی که جراحی انجام دادن، افراد مسن یا افرادی که تحت شیمی درمانی هستن، افراد ورزشکار و افرادی که در حال کاهش وزن هستن. چون این افراد اگر پروتئین کافی در رژیم غذایی به بدنشون نرسونن، بدنشون برای دستیابی به منابع و انرژی لازم خودش سریعاً میره سراغ بافت ماهیچه و ماهیچه ها رو میسوزونه. من خودم دچار یک حادثه ای شدم که رباط صلیبی پام پاره شده و وقتی که عمل رو انجام بدم، چون بی تحرکی دارم و زخم بزرگی دارم که نیاز داره ترمیم بشه و به انرژی نیاز داره، حتما باید در رژیم روزانه‌ام تخم مرغ رو لحاظ بکنم. علاوه بر این تخم مرغ پروتئین های ضد فشار خون داره و این خیلی جالبه. همین چند روز پیش یک خانومی که مشکل دیابت و قند داشت به من مراجعه کرده بود و من بهش توصیه کردم به جای اینکه صبحانه ها عسل مصرف بکنه تخم مرغ رو جایگزینش کنه. این خانم گفت که من فشار خونم دارم، آیا تخم مرغ فشار خونم رو بالا نمیبره؟ نه، اتفاقا کاملا برعکس هم هست. تخم مرغ پروتئین هایی داره که بر علیه سیستم رنین آنژیوتانسین کار میکنن. سیستم رنین آنژیوتانسین یک سیستمی در بدن ماست که باعث افزایش فشار خون میشه و بسیاری از قرص‌های ضد فشار خون در واقع روی همین سیستم اثر میذارن و مهارش میکنن. چون تخم مرغ همه پروتئین‌های ضروری رو به یک نسبت بسیار خوب در خودش داره و همچنین دارای مقادیر بالای کلین هست، برای سلامت استخوان‌ها و
جلوگیری و پیشگیری از پوکی استخوان بسیار مفیده. کولین که اسمش رو آوردم یک ماده بسیار ضروری و مفید برای فعالیت مغزه. برای کسانی که در سنین رشد مغز هستن، یعنی افراد زیر 21 سال و کسانی که در سنین بالا هستن و نگرانی از بیماری‌هایی مثل زوال عقل و آلزایمر دارن، تخم مرغ میتونه خیلی به مغزشون کمک کنه به رشد و قوی تر شدن مغز. باعث افزایش قدرت یادگیری، افزایش حافظه و افزایش سرعت محاسبات مغزی میشه. یک نکته جالب راجع به تخم مرغ اینه که تخم مرغ همه ویتامین ها به جز ویتامین C رو در خودش داره. به علاوه این بسیاری از مواد معدنی مثل زینک، سلنیوم و منگزیوم رو هم در خودش داره و این باعث میشه که مثل یک کپسول طبیعی مولتی ویتامین باشه. این کپسول طبیعی مولتی ویتامین برای کسایی که از افسردگی رنج میبرن یا در طول روز احساس خستگی میکنن میتونه کمک بسیار بزرگی باشه و این افراد باید مصرف روزانه تخم مرغشون رو بالا ببرن. به علاوه این مولتی ویتامین طبیعی برای سلامت پوست و مو هم خیلی مفیده و تأثیر داره، هم به صورت خوراکی هم به صورت موضعی، یعنی مالیدنی و به صورت ماسک موی تخم مرغ میتونه باعث تقویت موها، براق شدن موها و مقاومت بیشتر در برابر حرارت سشوار بشه. اما اگر میخواید از ماسک موی تخم مرغ استفاده کنید یک نکته رو باید بهش دقت کنید. pH تخم مرغ غلیایی تر از pH موهای ماست و به این خاطر من توصیه میکنم که یک مقدار سرکه سیب به این ماسک مو اضافه کنید تا یک مقدار pHش اسیدی تر بشه و به pH موهاتون نزدیک تر بشه تا دچار آسیب دیدگی موهاتون نشید. خب همونطور که تا اینجا صحبت کردیم متوجه شدیم تخم مرغ مقادیر زیادی چربی مفید داره، مقادیر زیادی پروتئین داره، دارای همه ویتامین ها به جز ویتامین C هست و مقادیر خوبی از انواع مواد معدنی داره. اما با توجه به این شرایط افراد مختلف چند تخم مرغ در روز میتونن مصرف کنن، برای چه کسانی ممنوعه و بهترین نحوه مصرف و سرو تخم مرغ چیه؟ اما قبل از اینکه به اونجا برسیم خوشحال میشم که سوالات، نظرات و تجربه هاتون رو حتما توی بخش کامنت با من و بقیه به اشتراک بذارید. لایک و سابسکرایب شما باعث میشه که از این ویدیو و کانال حمایت بکنید و حتما ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. با در نظر گرفتن این همه خواصی که تخم مرغ داره، من به همه افراد توصیه میکنم که 3 الی 4 تخم مرغ در هفته رو حتما مصرف بکنن. اما با توجه به شرایط فرد این عدد میتونه تغییر بکنه. برای فرد سالمی که مشکلات متابولیکی نداره مثل فشار خون، چربی خون، دیابت، مشکلات قلبی عروقی، کسانی که سالم هستن و این مشکلات رو ندارن میتونن روزی 3 عدد تخم مرغ کامل مصرف کنن و نگران به وجود اومدن مشکلی نباشن. افراد سالمی که در یک پروسه درمانی هستن مثل همونایی که مثال زدم، یک جراحی، یک زخم بزرگ، این افراد میتونن تعداد تخم مرغی که روزانه مصرف میکنن و به 5 الی 6 تا هم افزایش بدن. کسانی که ورزش سنگین و حرفه‌ای انجام میدن، مثلا 5 روز در هفته ورزش میکنن، آقایون میتونن 15 الی 20 تخم مرغ کامل در روز هم مصرف بکنن و خانوم ها هم میتونن 10 الی 15 تخم مرغ کامل در روز هم مصرف بکنن. من این مقدار رو میتونم توصیه کنم، اما حتما لازمه که سالانه یا هر 6 ماه یک آزمایش چکاپ روتین انجام بدن تا مطمئن باشن که همه چیز تحت
کنترله. اما برای کسانی که مشکل متابولیک دارن مثل دیابت، ریسک بالای عوارض قلبی عروقی، چربی خون بسیار بالا و فشار خون، متاسفانه مقاله ها و تحقیقاتی که انجام شدن دست ما رو در تعداد مصرف تخم مرغ در روز یه خورده میبندن. توصیه میشه که این افراد در مصرف تخم مرغ دست به عصا حرکت کنن. البته اصلا منظور این نیست که این افراد نباید تخم مرغ مصرف کنن. این افراد هم باید در هفته 4 الی 7 تخم مرغ مصرف کنن. یعنی روزی 1 تخم مرغ پخته رو میتونن مصرف کنن و برای این افراد هم نباید مصرف تخم مرغ به هیچ وجه ممنوع بشه. در واقع مصرف تخم مرغ برای هیچ فردی ممنوع نیست. به خاطر خواص منحصر به فردی که داره حتما باید در رژیم غذایی باشه. حداقل 4 الی 7 تا در یک هفته باید مصرف بشه. اما بهترین نحوه مصرف تخم مرغ و بهترین تخم مرغ چه تخم مرغیه؟ خیلی ها این سوال براشون وجود داره که تخم مرغ محلی بهتره یا تخم مرغ بازاری. در آزمایش‌هایی که انجام شده به این نتیجه رسیدن که تخم مرغ‌های محلی یک مقداری بهتر از تخم مرغ‌های بازاری هستند، اما این مقدار خیلی قابل توجه و زیاد نیست. از لحاظ حفظ ارزش غذایی تخم مرغ چند سوال رایج وجود داره. یکی این که تخم مرغ رو کامل بخوریم یا فقط سفیدش رو مصرف کنیم. من توصیه‌ام اینه که تخم مرغ کامل مصرف بشه، به خاطر اینکه تمام مواد معدنی و ویتامین ها به علاوه نصف پروتئین تخم مرغ و همه چربی های مفیدش در زرده وجود داره و در سفیده فقط نصف پروتئین تخم مرغ وجود داره. به خاطر همین به طور کلی توصیه میکنم که تخم مرغ کامل مصرف بشه. سوال رایج بعدی نحوه سرو کردن تخم مرغه. تخم مرغ رو من توصیه میکنم که حتما پختش رو مصرف کنید و سراغ سرخ کرده نرید، چون موادی که برای سرخ کردن استفاده میشه اکثرا چربی های غیر مفید هستند، به علاوه اینکه کالری بسیار زیادی رو وارد بدن میکنن. سعی کنید تخم مرغ رو خالی مصرف کنید. هرچند میدونم که خیلی ها با طعم تخم مرغ مشکل دارن و با اضافه کردن یک سری مواد غذایی دیگه مثل روغن زیتون مصرفش براشون قابل تحمل تر میشه. سعی کنید حتما اگر میخواید چیزی به تخم مرغ اضافه کنید ماده‌ای باشه که از لحاظ سلامتی مفید باشه، مثل روغن زیتون یا سرکه بالزامیک، و حواستون به کالری که دارید وارد بدنتون میکنید باشه. و مسئله بعدی کامل پختن تخم مرغ یا مصرف عسلیش هست. از لحاظ حفظ مواد غذایی و ارزش غذایی تخم مرغی که سفیدش کامل سفت شده باشه و زردش یک مقدار شل و نرم باشه مواد غذایی بیشتری رو در خودش نگه میداره و ویتامین ها و مواد معدنی بیشتری توش باقی میمونن و از بین نمیرن. اما من توصیهم اینه که تخم مرغ رو عسلی مصرف نکنید و کاملا زرده هم پخته شده باشه، چون اگر بیماری در تخم مرغ وجود داشته باشه مثل سالمونلا، این باکتری ممکنه زنده بمونه و باعث بیمار شدن شما بشه. این یک مسئله، یک انتخاب شخصیه که به خودتون واگذار میکنم. فکر میکنم که اکثر سوالهای رایج رو در این باره جواب داده باشم. مرسی که تا آخر با من همراه بودید و ویدیویی که این گوشه میاد رو هم از دست ندید. خیلی مخلص. خدا نگهدار.